تشویق کنید. یک کف مرتب، یک جیغ اورا. بچه خدا وکیلی الان نمیخوام بگم مشکلات هست، ولی تو ناز نعمتیم تقریبا به نسبت کی؟ به نسبت زمانی که ما بچه بیدیم. باورتون میشه تو دهه 60 همه چی ارزون بود، ما هیچی نداشتیم. الان همه چی گیرون دیگه هیچی نداریم. اصلا ما اومدیم چه کنیم؟ شما خدا وکیلی برو تو صف نونوایی. قدیم دهه 60 کلا تو صف نونوایی میده، الان که میری دیگه هموچه. شما الان به یه بچه دهه الان بگو برو حموم، 2 دقیقه بعد تو حمومه. چرا؟ چون امکاناته. هر روز میره حموم. زمان ما ایتو نبید آقا، هفته یه بار آب گرم کنه. یادتون میاد با نفت کار میکرد. مال ما همون روز اول کاربراتش خراب شده به یه سره 4 لیتر نفت میکردیم دوش، کبریتو میشتیم کرش. یعنی روزی که ما آب گرم کنیم و روشن میکردیم چنان دود میکرد کل ده همون واجب میشده. هموما هم مثل الان نبید کاکا سرامیک، هموما تابوکی، تابستون یخ به زمستون یخ. یعنی هموم دهه 60 شما وقتی واردش میشدید یه دوشی بید که اصلا معلوم نبید کجایه، یه لامپ 100 کم نوری هم او کنجو بید. بچه ها همیشه 2 تا کلبک همونجا بید. باورتون میشه؟ یه کیسه پشت این لولو بید. یک کیسه پشت لولو بید که بنده 99% کتکان با همون کیسه او خواه. اسمش کیسه بید، ولی خدا وکیلی انگار سنباده بید. او کنجو تو توریکیو یه سنگ پای بید، اسمش سنگ پا بید ولی سنگ برقی بید. یه شامپوی هم آقا تو همون ما بید که هر وقت نوبت ما میشد ما برام همون تموم شده بید توش او کرده بیده. این مادر خدا بیامرز ما هم باور داشت که آقا ما سبزه نیستم اینا چرکه. ما یه بدبخت رو میکشید تو همون با همون شامپو و میرخ روی کیسه و میکشید. میگو ببم تا چرک داری تمیزه میشه. میگفتم دی قربون سرت بشم او هم کف میکنه دیم کتک میخوام. به خدا الان شما یه اتاق بچه و اصلا کسی نزدیک گهواره بچه میره. زمان ما گهوارا با آل موتور درست میکرده. یعنی شما میبدی قبول داری؟ میبینی بواتون از سواره